در زادروز هنرمند مشهور تاجیک منیژه دولت. سلام ای بلبل خاموش مانده، درود ای چشمه از جوش مانده. صدای دلنشین و دلنوازت چرا انسان دور از گوش مانده؟ سلام ای بلبل خوشخوان تاجیک، درود ای سنبل خندان تاجیک. کجای بشکند یک لحظه آخر ز آواز خوشت ارمان تاجیک؟ سلام ای بلبل دور از گلستان، درود ای گل که خالی به تو بستان. صدایت را بسا پزمان و پزمان تمام مردمان تاجیکستان. کجای ای طبیب دردمندان، کجای ای گل خوشبوی و خندان؟ دیگر از مخلصان خسته جانت تو روی دلفریبت را مگردان. ولی افسوس خاموش منیژه، چو دریای نمی جوشی منیژه. برای آمدن بر روی صحنه تو باری هم نمی کوشی منیژه. منیژه عندلیب خوش صدای، به درد مخلصان خود دوای. بگو آخر تو کی ای زیب صحنه دوباره روی صحنه می برایی؟ هواداران تو را پزمان و پزمان، یکی دل خسته و دیگر پریشان. یکی در راه تو با چشم چار است، یکی بی صنعتی تو دیده گریان. ترحم کن به حال مخلصانت، به حال مخلصان ناتوانت. بدان که مخلصان خسته جان را صدای تو فقط از غم رهاند. صدای تو به دلها شادی آرد، غم و اندوه دلها را برآرد. صدای تو ایا کبک خوش آواز، به دلها تخم عشق و نیکی کارد. منیژه به صدایت قلب ما خون، منیژه مخلصانت به تو محزون. برآ بر روی صحنه ای منیژه، مترس از غیبت هر پست و هر دون. تو هستی در هنر ماه یگانه، سرودت سوزناک و عاشقانه. بکن باور به این گفتار کهزاد، چو تو بلبل نمی خواند ترانه. یگانه بلبل خوشخوان منیژه، یگانه حافظ دوران منیژه. برآ آخر بر روی صحنه با ناز، که هستیم ما تو را پزمان منیژه. برآ که تشنه بی آب ماییم، برآ که عاشق بی خواب ماییم. صدایت روشنی بخش دل ماست، برآ که شام بی مهتاب ماییم. بر روی صحنه با رقص و بازی، اگر خوان سرود دلنواز. دیگر در سینه هر مخلص تو نماند غصه درد نیاز. منیژه بانوی دلها توی تو، همیشه در دل ما جا توی تو. به این آواز جذاب و دلانگیز، منیژه شهره دنیا توی تو. منیژه افتخار ما تو هستی، مه در شام تار ما تو هستی. دوای و مرهم و آرام و تسکین، به این قلب فگار ما تو هستی. منیژه این منم کهزاد عاشق، که با آواز تو عاشق تر هستم. صدایت را سرودت را همه عمر درون سینه خود می پرستم. صدای دلنشین داری منیژه، نگاه آتشین داری منیژه. میان حافظان تاجیکستان صدای بهترین داری منیژه. صدایت چون صدای عندلیب است، نگاه آتشین دلفریب است. خلاصه سر به پایت ای منیژه، بزیب است و بزیب است و بزیب است. حسد آرد یکی بر ابروانت، یکی آرد حسود بر کاکلانت. یکی دارد بخیلی هر زمانه، به آن حسن خداداد و جوانت. دلم شیدای آوازت منیژه، منم همدرد و همرازت منیژه. حواله بر خدا کن دشمنان را، به تو زیبنده هر نازت
منیژه. سرودهای تو را با تشنه جانی همیشه انتظاری میکشم من، طلبگار صدای دلنوازت نه من بلکه تمام خلق میهن. برا آخر دوباره به شام مخلصانت چون ستاره، نمیدانی صدای دلنشینت دوا بر سینه های پاره پاره. اگر در راه صنعت بی پناهی، خواطر از عدوی دل سیاهی، طلب از درگه پاک خدا کن، دهد بهر تو او هر چی که خواهی. دعاها می کند هر لحظه کهزاد، که از دشمن مدام باشه کناره. دعایت می کنم تا آخرین دم، درخشان باشی مانند ستاره. زادروز مبارک منیژه گرامی قدر.